خب سلام و عرض ادب. بریم سراغ درس 12. درس 12 ما بچه ها، بیایید داستان از اینجا شروع بکنیم که ما یک رفتار قیمتی داریم داخل بازار که این رفتار قیمتی در اصل یک اطلاعات خیلی خیلی بزرگی داره به ما میده. یه لحظه بذارید من تختمو باز کنم. خب پس ما تمام اطلاعاتی که داریم باید از قیمت شروع بکنیم، از قیمت یک کالا. چرا قیمت یک کالا واسه ما مهمه؟ نگاه کنید بچه ها، بازار غیر قابل تنظیمه. یعنی اینجوری نیستش که شما فکر کنید که به زور میتونید اقتصاد رو چیکار کنید، اقتصاد رو تو دست بگیرید. مثلا اقتصاد فرمایشی، یعنی من بیام الان رئیس جمهورم، بیام بگم مثلا دارم میگم قرار تخم مرغ ارزون بشه. خب همچین خبری نیست. قرار مسکن ارزون بشه. زمانهای احمدی نژاد مسکن میگفت ارزون بشه، یه کاری داشت میکرد. چه کار داشت میکرد؟ داشت مسکن مهر رو میساخت. حالا کاری اصلا ندارم به ماهیت درست بودن غلط بودن، کاری ندارم. داشت مسکن رو میساخت، بعد مسکن رو به شما میداد، بعد میگفتش که خب حالا بعد قیمت مسکن چی بشه؟ پایین بیاد. چرا؟ چون مخاطبی که نیاز داره رو من دارم چیکار میکنم؟ دارم پوششش میدم. پس شما توی بحث مسکن انتظار ثبات یا حتی کاهش قیمت رو داشتید. نگاه کنید بچه ها، آدام اسمیت یه حرف جالبی میزنه، میگه در بازار دستهای نامرئی وجود داره. شما نمیتونی اقتصاد فرمایشی داشته باشی. چیزی که تو ایران ما یکسره در مورد بحث اقتصاد، همیشه اقتصاد فرمایشی بوده. یعنی بدون کنترل عواملش میومدن چیکار میکردن؟ دستورات اقتصادی صادر میکردن. حالا نکته‌ای که هست، بازار کلا این دوتا مبحث درشه، عرضه و تقاضا. یعنی اگر چیزی در بازار زیاد بشه مسلما قیمتش کم میشه و اگر کالایی در بازار کم عرضه بشه مسلما قیمتش چی میشه بچه ها؟ زیاد میشه. شما بی ارزشترین کالایی که فکر میکنی تو ذهنت بیار، فقط کافیه اون کالا الان بگن دیگه تولید نمیشه و مردم نیاز داشته باشن بهش. نه اینی که باز چیز چرت و پرتی باشه که جایگزین داشته باشه. نه، جایگزین نداشته باشه و چیکار کنیم؟ و تولیدش متوقف بشه. خب چی میشه بچه ها؟ عرضه چی میشه؟ کم میشه. پس 100% چی میشه؟ تقاضا به سمت بالا میره و قیمت شروع میکنه به چیکار کردن؟ رشد کردن. حالا منی که به عنوان یک کارشناس دارم میام میگم آقا داستان از قیمت شروع کن، چون ما عقیده داریم همه چیز بچه ها، همه چیز در قیمت نهفته است. در قیمت نهفته است. یعنی شما امروز ترامپ حرف مفت زده، نهفته است. امروز رهبری دستور داده، نهفته است. امروز توی بازار صرافا دعوا شده، نهفته است. امروز ترحمی رفته یکم دلار خریده، نهفته است. امروز قالیباف دستور داده سکه‌های شهرداری رو بفروشن، مثلا دارم میگم، نهفته است. یعنی تمام اینا در بازار با قدرت عرضه و تقاضا میاد قیمت رو مشخص کنه. یه چیزی که در مورد پدیده مردم نمیفهمیدن، حاج محسن پهلوان صاحب پدیده هر شب که قرمه سبزی میخورد یا شب ولادت امام رضا، آخه به تو چه؟ شب ولادت امام رضا یه دفعه 500 تومن میبری بالا یا 600 تومن میبری بالا، این چه مدل بالا بردن قیمته؟ نمودارش اگه نگاه کنی کلا این شکلی بود. یعنی از اول عمر پدیده تا آخرش این شکلی بود. از اینجا نقطه A شروع شد تا نقطه B چیکار میکرد؟ داشت میرفت. عزیز دل، نمودار که این شکلی نیست که. در بازار باید عرضه و تقاضا قیمت رو چیکار کنه بچه ها؟ مشخص بکنه. خب پس نمودارهای ما همیشه دچار نوسانن. حالا قیمت رو از کجا پیدا کنیم؟ قیمت در بازار مشخص میشه. در بازار یعنی در بازاری که بازار کاملا چجوری بهتون بگم، بازار کاملی باشه، یعنی بازار آزاد باشه نه اینی که رانت داشته باشه. یه بازار پر از چجوری بهتون بگم، سیالیت، پر از نقدینگی. یه بازار، هرچه بازار بزرگتر ارزش قیمتیش بیشتر. من همیشه این مثال رو میزدم، پایین پاساژ ما 2 تا موبایل فروشی بود. به بچه‌ها میگفتم شما از این موبایل فروشی میرید بخرید یا از بازار موبایل فروشا که همه موبایل فروشی ان؟ بچه‌ها میگفتن خب قطعا ما از اینجا نمیخریم، میریم از اونجا میخریم. چرا؟ چون اونجا بورس هر چیزیه و شما راحت قیمت
اصلی یا ذاتی کالا رو در میاری، چون همسایه بغلیت اگر شما بیشتر بخوری اون کمتر داره میده، خود به خود دستت رو میشه. متوجهی؟ پس این جایی که اکثرا بورسن، بعد طرف، من خودم سوال بود برام، اینا که این همه اینجا مغازه پارکت فروشیه، مغازه فرش فروشیه، مغازه طلا فروشیه، دیوانن کنار هم دیگه مغازه زدن؟ بله دیوانه نیستن اونا به خاطر این زدن که شما مراجعه میکنی به بازاری که بازار بورس اون داستان باشه. حالا ما قیمت رو از بازار میگیریم. قیمت طلا از کجا میاد؟ قیمت طلا در بازار سبز میدان تهران میاد قیمت گذاری میشه، نه اینکه قیمت گذاری بشه، یعنی بر مبنای تقاضا و عرضه قیمت گذاری میشه، میاد رو نمودارهای ما. در بورس از بحث خود بازار، یعنی بازار بورس در ایران از ساعت، حالا اینا قلق داره، از ساعت 8:30 که باز میکنه ولش کنید، از ساعت 9 تا 12:30 بازه، مردم همه ریختن اونجا دارن بازی عرض و تقاضا رو انجام میدن و قیمت ها چی میشه؟ در میاد. قیمت ها رو چجوری بررسی کنم؟ میتونید خیلی راحت توسط نمودارهای قیمتی چیکار کنید بچه ها؟ بررسی بکنید. پس من خیلی سریع میخوام درستون رو ببرم جلو. شما از این به بعد با اینا کار دارید، با نمودارها، با چارت. اسم ما رو چی میذارن؟ اسم ما رو میذارن چارتیست، نمودارخان نمودارخان جوادخان، مثلا فرورخان نمودارخان یعنی کسی که نمودار رو میتونه چیکار کنه؟ میتونه بخونه. حالا این چارت یا نمودار چی به ما میده؟ اطلاعات قیمتی رو به ما میده. این اطلاعات قیمتی چی به ما میده؟ خیلی راحت به ما میگه الان غول سرمایه در حال خریده یا در حال فروشه یا در حال استراحته. خیلی راحت به شما اینو چیکار میکنه؟ با یه نگاه به شما میفهمونه که الان غول، اون آقا غوله که قرار شد باش همگام باشیم، الان در حال خریده یا فروشه یا استراحته. که منم دقیقاً به عنوان یه انگل بنده خدایی میگم موقعی که فیلمای شما رو دیدم خیلی جالب بود، کامنتش از خانوما بود، نوشته بود که همش فکر میکنم یا گاوم یا خرسم یا خوکم یا گوسفندم یا انگلم. آخه این چه درسی بود؟ چیکار کنیم دیگه؟ شما یک انگل هستید که هممون البته یعنی خودم عاشق انگل بودنم، که دنبال چی هستیم بچه؟ دنبال آقا غول سرمایه. حالا روی نمودارا نگاه کنید. من همزمان تا نمودارا رو باز کنم براتون، دوباره بریم سراغ همون نرم افزارمون بیارم براتون ببینید. این نمودارها بچه ها توی بازار 3 رفتار حرکتی بیشتر ندارن. یعنی شما اگر بخواید نمودارها رو بخونید کار خیلی ساده است. حالا یه بنده خدایی به من میگه با این درسایی که شما میدی ما میتونیم تو بورس ایران کار کنیم؟ بله. میتونیم رو طلا کار کنیم؟ بله. میتونیم رو دلار کار کنیم؟ بله. میتونیم تو بورس آمریکا کار کنیم؟ بله. هر جا دلت میخواد. اصلا برو رو شلغم کار کن، برو رو سیب زمینی. حالا این سیب زمینی داستان داره. به جان خودم یکی از بچه‌هام که الان فکر میکنم بازم حتما تو این کانال من هست، یه روز اومد گفتش که استاد من نمودار قیمتی سیب زمینی رو کشیدم، بعد خیلی قشنگ دارم الان چیکار میکنم؟ سیب زمینی رو تحلیل میکنم. تمام. بذار من اینا پاک کنم بچه‌ها. پاک کنم و بگیرم. خب این نمودار، این بالای نمودار نوشته سکه طرح جدید. این جایی که تخت پاک کنه من اگه دیده میشه نوشته سکه طرح جدید. خب سکه طرح جدید، بذار من همه رو پاک کنم. ای بابا، نه این باید تخته رو کلا من ریمووش کنم بعد. نه اگه بشه پاکش کنیم خوب. نه ولش کن، من بلد نیستم. من اینجا همیشه دانشجوام با این تخته راحت کار میکردن. این نرم افزار تخته هوشمندمونه که من نگهش داشتم. من خودم همیشه فقط مینوشتم و پاک میکردم. کلا تکنولوژی رو گذاشتم کنار، یکم پیر شدم. نکته‌ای که اینجا میخوام خدمتتون عرض بکنم، نگاه کنید رو تصویرم خودش مشخصه. نمودار طلا از سال 86 تا سال
91 به سمت کجا بوده؟ به سمت بالا بوده. یعنی مادر بزرگ منم اینجا میفهمیده که الان موقع خرید سکه طلاست. تمام. از سال 91 تا سال 92 وارد، اینجایی که من دارم قرمز میکنم، وارد یک روند نزولی شده. خیلی راحت دیگه. الان خیلی مغز آنچنانی میخواد که مثلا بگی که واو داره چه اتفاقی میفته. خب تو مؤسسه امینی آقای دکتری اومده بود به بچهای دانشگاه فردوسی گفته بود که من یه قلقی رو سکه بهتون یاد میدم، نگاه کنید ببین مردم چقدر سوادشون در مورد این داستانا پایینه. من یک روشی به شما یاد میدم که خیلی راحت پولدار بشید. گفته بودن چی؟ گفته بود سکه رو بخرید 2 سال نگه دارید. خب آقای دکتر اگر اینجا تو این 2 سال نگه می‌داشتن که تمام سرمایه‌شون میرفت. آقای دکتر اگه تو این 2 سال نگه می‌داشتن که بازم سرمایه‌شون خوابیده بود. فقط اینجا خوب بوده آقای دکتر. اینجا خوب بوده با اینجا خوب بوده. تمام. پس چرا چرت و پرت داری میگی؟ اینا بلد نیستن، کیلویی صحبت میکنن. حتی من عرض بکنم خدمتون طلافروش ها علم تحلیل رو بلد نیستن بچه ها. اینا میان از کارمز نون میخورن، از کارمز. زمان احمدی نژاد هر طلافروشی روی سکه طلا یه چیزی اولوش 10% شاید بیشتر چیکار میکرد؟ 10% چیه بابا؟ تا 20% 30% میومد کارمز میگرفت. یعنی کارمز مثلا دارم میگم 10,000 تومانی شو میگرفت 40,000 تومن. 40,000 تومن سود میگرفت به ازای هر سکه. هیچ وقت یادم نمیره بچه‌ها. سکه‌های طلا رو بردم بفروشم. حالا تعدادشو میگم فکر نکن اینا مال من بوده. داشتم معامله میکردم. گفتم 100 تا سکه دارم میخری؟ گفت آره. گفتم پول نقد داری؟ گفت یه لحظه صبر کن. یه چند دقیقه نشستم. خب منو علاف کرد. از اون طرف یکی اومد گفت آقا 200 سکه داری؟ گفت بله. گفت 100 تا تو بده به این آقا تا من 100 تا دیگه براش جور کنم. 100 تا از این دست به اون دست رفت. 100 تا 40,000 تومن بچه‌ها 4 میلیون تومن. 4 میلیون تومن رفت تو جیبش بدون اینکه پول داشته باشه. من همیشه گفتم یه دونه مغازه من اگه اینجا بزنم تریاردر میشم. اصلا پول لازم نداره. شما از این ور بده به اون ور راحت. این دلالی که میگن چیکار داره میکنه؟ خدا تومنم چیکار میکنه؟ پول در میاره. یا یک پسری بود توی خسروی خیلی جالب بود، زعفران فروشی داشت بچه. ببینید اینا به اینا میگن هوش مالی. زعفران فروشی خورده پا بود پیش یه حاجی زعفران فروش گنده تر نشسته بود. یه خانمی اومد از تربت حیدریه و قائنات و اینا که بچه ها میدونن دیگه، تربت حیدریه. ایشون مثلا چند کیلو زعفرون آورده بود. خب زعفرون گرونه دیگه، چند کیلو. اومد پیش آقای گفت به خدا من نمیخوام، اصلا نه من جنس جفت و جوره لازم ندارم فلان. هر چی التماس درخواست. پسر گفت آقا، گفت جان، گفت شما منو تایید میکنی؟ گفت بله. گفت من چک بدم پشت چکم تایید میکنی؟ گفت بله که تایید میکنم. همسایه خودمونی، مغازه داری؟ چشم. پسره یه چک داد. بچه‌ها گوش کنید. پسره یه چک داد، پشتش آقا تضمین کرد، اصلا یه ورقه کاغذ به اون زنه داد. تمام. زعفرونا رو گرفت. پسره رفت اینو خورد فروخت، تیکه تیکه فروخت با یه سود خیلی بزرگ. چکش رو رأس موقع چیکار کرد؟ پاس کرد. یعنی بدون سرمایه پول در آورد. حالا شما بگو سرمایه میخواد. سرمایه کجاست؟ مغزتو به کار بنداز، تخصص یاد بگیر. چیزی که تو ایران ریخته پول، تا دلت بخواد پول ریخته. تخصص یاد بگیر، میتونی پول در بیاری. خب من دارم نزدیک میشم به 15 دقیقه و ویدیوتون قطع میشه. سریع ویدیوی بعدی رو براتون بارگذاری میکنم که بتونید جلو بیافتید.